یکی از مشکلات کاربرای ایرانی بجز هزینه‌های خرید اکانت‌های میدجرنی، نحوه خرید و سرعت پایین اینترنته که کار رو برای خیلی از دوستان مشکل کرده. جایگزین‌های میدجرنی هم مثل لئوناردو و هوش‌های مصنوعی دیگه هم اگر فرض کنیم به همون کیفیت و دقت میدجرنی باشن، باز نیاز به خرید اکانت دارن و باز هم همون مشکلات میدجرنی پیش میاد. توی نسخه‌های رایگان تنها چیزی که میشه روش حساب کرد فعلا استیبل دیفیوژن که با توسعه‌های مختلف خودش تونسته تقریباً توی بخش هوش‌های مصنوعی تبدیل متن به تصویر رایگان جزو بهترینا باشه. استیبل دیفیوژن یه توسعه خیلی خوب و حرفه‌ای داره به اسم SDXL یا استیبل دیفیوژن XL که شاید بتونیم بگیم نزدیکترین هوش مصنوعی از نظر کیفیت به میدجرنیه که علاوه بر این که قابلیت‌های بسیار خوبی داره، رایگانه و بدون هیچ محدودیتی به صورت آفلاین روی سیستم خودتون اجرا میشه. نیاز به سیستم خیلی خیلی حرفه‌ای هم نداره. حداقل یه سیستم با 8 گیگ رم و 4 گیگابایت حافظه ویرم کارت گرافیک برای اجرا. اما اگر نیاز دارید که تصاویر خیلی بزرگی درست کنید یا کیفیت اونا رو بالا ببرید، بهتره که کارت گرافیکتون حداقل 8 گیگابایت باشه و حداقل 16 گیگابایت حافظه رم روی سیستمتون داشته باشید. اما یه مشکل خیلی بزرگ وجود داره. SDXL به شدت با کاربرا در نصب به مشکل میخوره و خیلی از دوستان تو نصب و راه اندازیش سردرگم شدن و خیلی از دوستانی که تو این زمینه حرفه‌ای کار میکنن هم یک ذره نصب و راه اندازیش به صورت آفلاین براشون دردسره. تا اینکه یه برنامه‌نویس خلاق با معرفی رابط کاربری جدیدی به اسم فوکس کار برای همه راحت کرد. رایگانه، آفلاین روی سیستمتون اجرا میشه و بدون هیچ محدودیتی میتونید هزار عکس باهاش جنریت کنید. کافیه وارد سایت مازستا بشید، مطلب فوکس رو باز کنید و فایل اجرایی که لینکش رو دادم رو دانلود کنید. راهنمای نصب و اجرا کاملا توی سایت هست، نصب خاصی نداره، فقط یه دانلود میکنید و فایلش رو اجرا میکنید. نکته مهم اینه که در اولین اجرای برنامه به صورت خودکار 2 تا فایل مهم که فایلای ترینش هست به اسم بیس و ریفاینر رو دانلود میکنه خودش. برای اینکه راحت تر باشید این 2 تا فایل و لینکش رو تو همون پست سایت دادم، جداگونه خودتون دانلود کنید و کپی کنید توی پوشه مورد نظر که اونجا همه توضیحاتش هست و راحت دیگه از شر دانلود اتومات اون راحت بشید. حدوداً 2 تا 6 گیگ دانلود میکنید و بعد از اون دیگه آماده اید که برید و بهتر کنید. در اولین اجرا یه زمان طولانی طول میکشه تا فایلای ترینش رو لود بکنه. مثلا رو سیستم من حدود 8 دقیقه طول کشید. اصلا نگران نباشید، این زمان میگذره و بعد اینکه تموم شد دیگه راحت میتونید ازش استفاده بکنید. خب وقتی که برنامه رو باز میکنید توی مرورگر براتون باز میشه. من یه چیزی نوشتم، مثلا نوشتم یه گربه دکمه جنریت رو زدم و ساب میکنید 6 دقیقه 7 دقیقه، شاید سیستمتون سریعتر باشه کمتر، شاید هم طولانی تر بشه. ریسورس یوزیج رو براتون سمت راست گذاشتم، ببینید که سیستم داره چی میشه تا زمانی که دیسکتون داره کار میکنه. ببینید که رو 100% انجام نمیده کاریو، شاید 8 دقیقه 10 دقیقه طول بکشه. صبر میکنید این فرایند که تموم شد، دیسک یوزیج که افتاد در حقیقت مصرفش دیگه شروع میکنه به جنریت کردن. شروع کرد. خب در وهله اول وقتی که بهش تنظیماتی رو ندید که هیچ هم تنظیمات الان نداره، 2 تا براتون تصویر جنریت میکنه. الان من زدم یه گربه، ببینید به یوزیج کارت گرافیک و سی پی یو و رم هم نگاه کنید. واو چقدر با کیفیت در آورد. خب من میزنم حالا یه دونه شاپینگ مال اینتریور بر اساس کارهای خانم زاها حدید، ببینیم چی بهمون میده. یه ذره صبر میکنیم، بازم 2 تا تصویر عالی هم داد. خب گزینه ادوانس رو که بزنید میتونید بهش بگید بین کیفیت و سرعت بیشتر کدومو میخواید. رزولوشن و تعداد تصاویری که جنریت میکنه که من میذارمش روی یه دونه که راحت تر باشه، و پرامپت های منفی که مثلا میخواید بگید توی این طرح فلان مدل یا فلان سبک یا استفاده نکن. توی استایل سبک های مختلفی رو براتون آورده که دیگه راحت تر باشید. تو قسمت ادوانس هم فایل های مدل و فایل های ترین رو میتونید استفاده کنید که دستش نمیزنید، بذارید همون پیش‌فرضش باشه. خب من الان زدم یک دختر خانوم با موهای قهوه‌ای و چشمای آبی توی بک فضا باشه، ببینیم چی برامون جنریت میکنه. ببینید استایل رو حالت سینماتیک دیفالت. چقدر خوب شد. خب استایل میذارم روی 3D مدل، ببینید رو 3D مدل چه اتفاقی میفته برامون.
یه ذره زمان میگذره. یوزیجا رو هم دقت بکنید سمت راست تصویر، ببینید چه جوری داره از منابع سیستم استفاده میکنه و چقدر خوشگل شد. حالا زدم دیجیتال آرت، کیفیتش عرض کردم این جزء چیزایی که میتونه کاملا با میدجرنی رقابت کنه. رایگان 1000 بار بزنید، هیچ مشکلی ندارید. و تو قسمت دیجیتال آرتش ببینیم کیفیت کار چه جوری در میاد. اینم خب خیلی خوب شد. حالا یه استایل دیگر رو تست کنیم، مثلا لاپالی. ببینیم که لاپالی رو چیکار میکنه. خب شروع کرد به جنریت کردن که بر اساس سیستم شما متفاوته. من 5 برابر ویدیو رو سریعتر کردم که وقتتون رو گرفته. واه واه واه، خیلی خیلی چیزی که انتظار داشتم بهتر شد. عالی. خب بریم بازم چیزای دیگه جنریت کنیم، ببینیم که من یوزیجارم خوب نگاه کنید چقدر از رممو اشغال کرده. از 32 گیگ 20 گیگ اشغال کرده، هیچ برنامه دیگه هم باز نیست. خب حالا یه لابی هتل پارامتریک رو میزنم که نور آبی طبیعی توش باشه و استایل رو گذاشتم روی آرت دکو، ببینیم چی خروجی میده بهمون. بله خب استایل رو عوض کنم بذارم روی لاکچری، ببینم همون کار رو با لاکچری چه جوری میده. حالا مثلا اینجا میتونید توی پرامپت های منفی بگید که مثلا مبل آبی استفاده نکن، مثلا اینجا بیاد دیگه مبلای رنگ دیگه میذاره. اینم این خروجی. الانم زدم یه دونه تکسچر جنریت کنه برام، چون میدونید که دیگه تقریبا شما نیازی دانلود تکسچر در خیلی از موارد نخواهید داشت. خیلی راحت میتونید با هوش‌های مصنوعی متن تصویر استفاده کنید. خب تکسچر هم در آورد. حالا استایلش رو زدم روی استایل تکسچر، همون پرامپتو زدم روی استایل تکسچر. بعد دقت بکنید من پرامپت خاصی نمی نویسم رو، همونجور فقط 4 تا کلمه نوشتم یه تکسچر گل و دیتیل کار رو براش تشریح کنید خیلی با کیفیت میده. خب این حالت تکسچرش بود. الان میخوام بگم یه لوگو. ببینید به پرامپت هم دقت بکنید، تقریبا هیچ توضیحی ندادم، فقط گفتم یه لوگو برای یه سایت میخوام. یه ذره صبر میکنیم. خب اینم لوگومون. حالا مثلا گفتم لوگو برای آنلاین شاپ باشه توی مد لاین آرت. بازم ببینید جزئیات نمی نویسم چون شما اینا رو باید بزنید و خیلی دیتیل وار که نتیجه دقیقی بهتون بده. خب اینم صبر میکنیم آماده بشه ببینیم چی بهمون میده. خب اینم خوب شد. بریم سراغ خدمت رو عرض کنم که یک BMW M3 توی غروب کوهستان برفی تقریبا، ببینیم چی بهمون میده و ببینم کیفیتش چجوری در میاد توی این، چون استیبل دیفیوژن تو ماشین خیلی خوبم. خیلی خوب شد، خیلی خوب شد. خب استایلش رو عوض کنم، یه استایل دیگه همینجوری رندوم بزنم ببینم چی بهم میده. اینم جنریت بکنه. بازم عرض میکنم سرعت کار 5 برابر بیشتر شده که وقت شما گرفته نشه. اوه چه کیفیتی داره. خب حالا بزنم طراحی طلا جواهر بزنیم ببینیم که یه رینگ خوشگل به ما بده. سعی میکنم چند تا سبکو بزنم که همه دوستان بدونن محدودیتی نداره و واقعا نزدیک به میدجرنی. حالا میزنم یه طراحی وبسایت میخوام با یه ذره دیتیل، حالا بهش گفتم ببینیم چیکار میکنید. تقریبا اون چیزایی که برای میدجرنی استفاده میکنید تقریبا از همون پرامپت میشه استفاده کرد دیگه، خودتون قلقش باید بیاد دستتون. اینم طراحی سایتمون. حالا طراحی یه کاراکتر رو میزنم به صورت انیمه تو زاویه‌های مختلف. به به اینم یه دونه کاراکتر انیمیت. حالا همون کاراکتر رو گفتم تو استایل فوتوگرافیک، ببینیم تو فوتوگرافیک چی به دست میاد و صبر میکنیم. خب ببینم چی میشه. دن باحال شد. خب حالا بریم تو کار فشن. گفتم با یه لباس چرم آبی ببینیم چی میشه. الان تو مود فوتوگرافیک هستیم، یعنی استایل فوتوگرافیک هستیم. بعدش هم میخوام بزنم تو استایل فشن ببینم چی میده. خب خیلی خوبه، خیلی خوبه. ببینید تو استایل فشن چی میده. خب بچه همونجور که میبینید خروجیش
فوق‌العاده خوبه. یعنی خیلی نزدیکه واقعا به اون چیزایی که تو میدجرنی در میاد. خیلی خوبه، خیلی خوبه. خب حالا برم یه چیز دیگه با یه استایل دیگه درارم. حالا بریم تو عکاسی در حقیقت محصول. عرق کاسنی میزنم یا حالا زنیان، شاتره، نمیدونم اینا، هر چیزی که میشه. ببینیم. بله، یه دونه لیوان. به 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 به. برای عکاسی محصول. خب حالا بریم توی عکاسی تبلیغاتی برای رژ لب بزنیم ببینیم چی بهمون میده. وای خیلی خوبه واقعا. حالا بریم عکاسی صنایع غذایی. خب اینم دیگه تموم شد دیگه. بهتون عرض کردم میرید توی سایت تو قسمت فوکس و فایلاشو دانلود میکنید و استفاده میکنید. امیدوارم به کارتون رونق بیشتری بده. موفق و پیروز باشید.